هر روز درستش میکنی چون بدون قنده و سسوته حاضره. برای اینکه کانالمون رو گم نکنی و از آموزش‌های جدیدمون خبردار بشی، دکمه سابسکرایب و زنگوله کنارش رو حتما بزن. روی 150 گرم فندق و گردو آب گرم بریزید و 20 دقیقه بذارید بمونه. 200 گرم خرما رو هم با آب گرم 20 دقیقه بذارید بمونه. یک و نیم پیمانه یا 120 گرم جو 2 سر پرک رو با 20 گرم یا 4 قاشق غذاخوری پودر کاکائو آسیاب کنید. گردو و فندق رو صاف کنید. خرما رو هم همینطور. هسته‌های خرما رو جدا کنید. عزیزان، برامون خیلی جالبه که بنویسید از کدوم شهر یا کدوم کشور هستید و غذای معروف محل زندگیتون چیه. توی کامنت ها برامون بنویسید که چه غذایی رو دوست دارید آموزش بدیم. همه رو نصف کنید. ترکیب جو رو داخل یک کاسه بریزید. مغزها و خرما رو داخل آسیاب بریزید و مخلوط کنید. دوستان عزیزم، ما توی کانالمون کلی آموزش خیلی جالب و کاربردی داریم که نمونه‌شو هیچ کجا نمیتونید پیدا کنید. یه سر بزنید تا ببینید که چطور میتونید با مواد ساده و در دسترس کلی غذا و شیرینی‌های جدید و خوشمزه درست کنید. حالا ترکیب جو رو توی 2 مرحله اضافه و کاملا میکس کنید. از مواد بردارید. با دست به این صورت بهش شکل بدید و کنار بذارید. الی 150 گرم شکلات تخته‌ای رو با 2 قاشق غذاخوری معادل 20 گرم روغن مایع روی بخار کتری به روش بنماری ذوب کنید. شیرینی ها رو داخل شکلات بغلتونید. روی توری بچینید. ده دقیقه داخل یخچال بذارید. داخل ظرف سرو کنید. برش بزنید و بافت جذابش رو هم ببینید. حیفه کنار چای به جای این خوشمزه‌های مقوی و سالم قند و شکلات صنعتی بخوری. نوش جان. لطفاً برای حمایت از ما لایک و سابسکرایب رو فراموش نکنید.